یه نور همسو، یه بافت هماهنگ، دستور اوتو بلند لیر تو فتوشاپ. سلام، من فاطمه لورایی نژاد هستم، مدرس آموزشگاه دانشپیشه. توی این ویدیو قراره که با دستور اوتو بلند لیر تو فتوشاپ آشنا بشیم. این دستور مخصوص این هستش که ما عکس‌های مختلف رو به بهترین نحو بتونیم با همدیگه ترکیبشون بکنیم. بریم با هم شروع بکنیم. من 2 تا عکس داخل فتوشاپ باز کردم و میخوام گردنبند رو از داخل این عکس به این یکی اضافه بکنم. برای اولین مرحله ما باید گردنبند رو انتخاب بکنیم. دستور پلیگونال لاسو تول رو فعال میکنم. بعد از اینکه انتخاب شد، کلید کنترل جی رو میزنم. حالا این صفحه‌مون رو کوچیک میکنیم. با استفاده از ابزار مو گردنبند رو درگ میکنم داخل این صفحه. بعد از اینکه گردنبند رو وارد کردیم، با استفاده از ابزار ترانسفورم میایم و ابعاد و اندازش رو متناسب با بدن این فرد میکنیم. کلید کنترل تی رو میزنم، یه مقدار بزرگش میکنم، کلید شیفت رو نگه میدارم تا تناسباتش به هم نریزه. حالا راست کلیک میکنم، دستور وارپ رو فعال میکنم و جهت قرارگیری لبه ها رو کاملا متناسب با بدن میکنم. بعد از اینکه تنظیماتمون اوکی شد، کلید اینتر رو میزنیم. الان داخل لایه هامون یک لایه گردنبند داریم و یک لایه بک‌گراند. برای اینکه از دستور اوتو بلند لیر استفاده بکنیم، ما 2 تا لایه رو به صورت همزمان انتخاب میکنیم. وارد منوی ادیت میشیم و گزینه اوتو بلند لیر رو کلیک میکنیم. داخل این پنجره یه سری تنظیمات هست که الان در رابطه با همشون صحبت میکنیم. 2 تا گزینه داخل این پنجره وجود داره. یکیش پانوراما هست و گزینه دوم استک ایمیج هستش. توی قسمت پانوراما زمانی که شما چند تا عکس داشته باشید و بخواید این عکس ها رو در امتداد همدیگه قرار بدید، اونها رو کنار هم میذارید و از این دستور استفاده میکنید. اما زمانی که شما چند تا عکس رو بخواید روی هم قرار بدید، مثلا عکس هایی با فوکوس های متفاوت داشته باشید و بخواید این عکس ها رو با همدیگه ترکیب بکنید، یا زمانی که شما عکس هایی با نور و رنگ های مختلف داشته باشید، مثلا زمانی که شما از یک آسمون عکس میگیرید و رنگ ها و نورها رو طبق اون آسمون تنظیم میکنید، مابقی عکستون ممکنه کمی تیره تر بیفته و بالعکس اگر قسمت های دیگه تصویر رو نورش رو تنظیم بکنید، ابرها و آسمونتون جزئیاتش به خوبی پیدا نمیشه. شما میتونید چند تا عکس با نور و رنگ های متفاوت و فوکوس های مختلف بگیرید و بعد این عکس ها رو با همدیگه ترکیب بکنید. الان برای که ما این گردنبند رو روی این پوست هماهنگ بکنیم، 2 تا لایه‌مون رو انتخاب میکنیم، گزینه استک ایمیج رو میزنیم. 2 تا گزینه همین پایین داریم. گزینه اول تون رنگی و رنگ 2 تا لایه ها رو میاد و با همدیگه هماهنگشون میکنه. پس ما برای این کار که لازمه این رنگ ها شبیه به هم بشه، حتما تیکش رو باید بزنیم. و گزینه دوم هم برای این هستش که اگر قسمت های از این لایه ها خالی باشه، بیان و با استفاده از کانتنت اویر که ما قبلا هم از این دستور استفاده کردیم، اون قسمت های خالی و پیکسل های خالی رو مشابه قسمت های کناریش
پر بکنه. پس ما 2 تا تیک رو میزنیم و میذاریم روی گزینه استک ایمیج و گزینه اوکی رو کلیک میکنیم. اوکی رو میزنیم. همونطور که میبینید میاد و این لایه ها رو با هم دیگه ادغام میکنه و کاملا شبیه به هم ایجاد میکنه. اگر من زوم شم داخل تصویر میبینید که کاملا روی پوست نشسته و اصلا مرزی نداره. از این دستور برای جاهای مختلفی استفاده میشه. مثلا اگر شما بخواید چهره یک فرد رو با یک فرد دیگه ترکیب بکنید، باز میتونید از همین دستور استفاده بکنید. روند کار توی تمام این مثال هایی که زدم مشابه به هم هست. فقط زمانی که شما 2 تا لایه رو روی هم گذاشتید و میخواید که قسمت های رویی دیده بشه اما زیر هم چیزهایی وجود داره که نمیخواید دیده بشه. مثلا فرض کنید شما 2 تا چهره رو میخواید با هم دیگه ترکیب بکنید. وقتی یک چهره رو روی چهره دوم قرار میدید، حتما باید اعضای چهره زیری رو پاک بکنید تا اینها با هم دیگه تلفیق نشن و فقط یکی از اونها باقی بمونه. اما زمانی که مثل این گردنبند چیزی وجود نداره که لازم باشه پاک بشه، توی این حالت نیازی نبود. اما اگر فقط شما بخواید اطلاعات داخل یک لایه وجود داشته باشه، پس حتما باید از لایه دوم پاک بشه. امیدوارم که این دستور براتون مفید باشه. اگر این ویدیو رو دوست داشتید لایک کنید. ممنونم. خدا نگهدار.